داستان این مرد خدا به نام میکی رابینسون رو اگه بشنوید کاملا شگفت زده خواهید شد، چون اون توی حادثه هوایی مجروح شد و حتی در واقع جونش رو از دست داد، ولی با لطف خدا الان زنده است و میخواد شهادت زندگیش رو با ما در میون بگذاره. محکم و قرص بشینید و از این شهادت لذت ببرید. من تو عمرم با کسی برخورد نکرده بودم که درباره شناخت عیسی مسیح و اینکه باید باهاش رابطه شخصی داشته باشیم با من صحبت کرده باشه. به غیر از اینکه اون داستانهایی رو تو کتاب مقدس خونده بودم، ولی نمیدونستم که باید رابطه شخصی داشته باشم. توی دنیا چیزهای لذت بخش زیادی وجود نداره، ولی من از چیزهای خیلی هیجان انگیز خیلی خوشم میاد. چیزهایی که منو تا زندگی میبره. شروع کردم به اسکی بازی و بعدش شروع کردم به چتر بازی. از چتر بازی خیلی خوشم میاد و تمام عمرمو گذاشتم روی این موضوع و تمام اشتیاق و ذوق من تو اون 30 ثانیه سقوط آزاد بود و بعدش 5 دقیقه چتر بازی و شروع همین مراحل از اول و لذت من تو همین موضوع بود و تقریبا معتاد این موضوع شده بودم. من یهو عاشق همین چتر بازی چیزها تو شده زندگیم بودی. شروع کرد به عوض شدن. یه روز تازه پرواز کرده بودیم، تو هوا بودیم و کنار خلبان نشسته بودم، چون اون یه هواپیمای جدید بود که صندلی نداشت. یهو صدای موتور را دیگه نشنیدم و وای صدای خدای موتور کاملا من. خاموش شد و خلبان برگشت به هم گفت کارمون تموم شد، داریم سقوط میکنیم و با همون سرعتی که داشتیم میرفتیم پایین، حدود 100 مایل در ساعت با سقوط آزاد. دیدم درخت چناری بود و با سرعت خدای به اون من. درخت چنار برخورد کردیم. هواپیما شروع کرد به کله معلق زدن. عکس‌های اون هواپیما رو اگه می‌دیدی باورت نمی‌شد که از اون کسی بتونه جان سالم بیرون بیاره و میشد تصور کنی که زخمی شده بودم، گیج شده بودم. 2 نفر از هواپیما خارج شدن. 1 نفر در حالی که داشت فرار می‌کرد، هواپیما شروع به آتش گرفتن کرد. نفر 4م که داشت خارج می‌شد متوجه شد من گیر کردم و نمیتونستم بیام بیرون. یه چیزی تو لباسام، تو وسایلی که داشتم گیر کرده و تمام بدنم با بنزین آغشته شده بود. اونجا سر تا پام آتیش گرفته بود. نمیتونستم خودم آزاد کنم. اون بنده خدایی که آمد بیرون خدای یکی از من. دوستان من بود که خیلی شجاع بود. برگشت به هواپیما که کمکم کنه که منو از اونجا بیام بیرون و نجاتم بده. ولی خدا اینجا اولین معجزه را انجام داد. برای اینکه وقتی این مرد برگشت توی کابین میخواست منو از اونجا بیرون بیاره، بندهای چتر نجات به هم بسته شده بود. با دستای خالی بندها رو کشید و پاره کرد. هر کدام از این بندها 2000 تن را تحمل میکنه. خدای من. منو آورد بیرون و روم خاک ریخت، ولی خلبان تو آتیش زنده زنده سوخت و ما نتونستیم کاری بکنیم. خلاصه منو به بیمارستان رسوندن. آسیب‌های خیلی جدی به بدنم وارد شده بود. مغزم آسیب دیده بود. سوختگی‌های شدیدی در تمام بدنم بود و چشم راستم را از دست داده بودم. به خانواده‌ام گفته بودن برای او هیچ شانسی وجود نداره، به زودی خواهم مرد. از خواهرم خواسته بودن که بیاد برای آخرین بار منو ببینه. تجربه من کاملا بی‌نظیره. تا حالا برای کسی اتفاق نیفتاده و همانطور که روی تخت دراز کشیده بودم و از درد مینالیدم و وضعیت کاملا ناراحت کننده‌ای داشتم، یهو روحمو دیدم که داره از بدنم خارج میشه. تو اون یه لحظه دیدم که دارم از بدنم جدا میشه. یه لحظه خودمو در عالم روح دیدم، مثل اینکه دستکشی رو از دستت خارج کنی. وقتی اون اتفاق افتاد آیا هنوز درد رو حس می‌کردی یا بی‌حس شده بودی؟ نه، من حتی یادم نمیاد که برگشته باشم و پشت سرم رو نگاه کنم، چون بلافاصله به عالم روح منتقل شدم و تو یه لحظه خودم رو تو عالم روح دیدم و چیزی را که میدیدم شخصیت واقعی من بود و همه چیز در عالم روح واقعی تر، رنگ ها روشن‌ترن، احساسات خیلی طبیعی ترن. ولی چیزی که خیلی نظرمو جلب کرد و شوکه کرد این بود هیچ اثری از زمان نبود و اصلا مطرح نبود. اونجا یک چیز تو این عالم وضعیت نسبی زمان داره. صبح که از خواب پا میشی و شب میری رخت خواب و یه مقدار از عمر تو گذشته. هر چیزی که به دنیا میاد بعد از یه مدتی از بین میره. نسبت به ابدیت نیست. همینه این وضعیتی که تو این عالم وجود داره. هر چیزی که توی عالم روح نسبت به ابدیت هستش، هر چیزی که در طبیعت کاملا
واسط از بین رفته، ولی اون چیزی که آنجا هست اینه: ابدیت کاملا متحیر کننده است و منطق و دلیل اصلا معنی نداره و من اونجا میدونستم که مردم و وجود خارجی ندارم، ولی به طور مداوم همه چی برای من مثل مکاشفه روشن میشد و همه چیز رو میتونستم بفهمم و من اونجا میدونستم که در حال حرکت هستم و یک نوری جلوی من بود که از سفیدی برف هم سفیدتر بود و مثل این می بود که 10,000 تا خورشید رو یک جا جمع کرده باشی و اون خیلی جذاب بود و مثل یدک میکشید و من کاملا میدونستم که این نور داره منو به خودش جذب میکنه، ولی در همین حین نگاه کردم به سمت راستم و دیدم یه تاریکی در کنار من هست و این تاریکی رو با نگاه کردنش میدونستم که ذاتش چیه. تاریکی ابدی بود، بدون ماده، بدون زندگی، خالی تا ابد، بدون برگشت و بدون حیات بود و هرچی بیشتر بهش نگاه میکردم بیشتر این حس بهم دست میداد که برای همیشه تا ابد منو از منبع حیات دور خواهد کرد. این کاملا وحشتناک بود. بعد از دیدن این صحنه من حتی آرزوی جهنم رفتن را برای هیچ کس نمی کنم. حتی واسه بدترین انسانها اونقدر وحشتناکه که نمیخوای هیچ انسانی رو اونجا ببینی و یواش یواش داشت اون تاریکی به هم نزدیک میشد و مثل این بود که توی اتاقی باشی تاریکی و در داره یواش یواش به رود بسته میشه و نور رو برای آخرین بار داری از لابلای اون در میبینی و میدونی که وقتی اون در بسته شد کاملا تاریک خواهد شد و من به لبه اون در رفتم، از ته روحم فریاد زدم، گفتم منو ببخش، منو ببخش، یه فرصت دیگه بهم بده، فقط نجاتم بده. و تا اینو گفتم تو یه لحظه خودمو جلوی خدای خالق مطلق دیدم و میدونستم که دیگه نخواهم مرد و این غیر قابل باوره، برای اینکه اون وجود خالق مطلق کنار من وایستاده. نمیتونستم ببینمش ولی خودمو احساس کردم تو یک رودخانه طلایی براقی و این رودخانه از کنار من داشت میرفت. خدای من، این بی‌نظیره. از جلوی من، از زیر من، از درون من داشت رد میشد و طلایی و براق بود و اون اصلا نمیتونم تشریح و توصیف کنم و این رود داشت از درون من رد میشد و من روش شناور بودم و زندگی رو با تمام وجود احساس میکردم و در اوج زندگی بودم و این وجودی که اونجا بود میدونستم که تا ابد از من نگهداری خواهد کرد و من آنجا نه اورشلیمی و نه آسمانی دیدم و نه فرشتگانی دیدم و نه انسانی که قبل از من مرده باشه. آنجا بالاترین نقطه بود، اونجا پر از محبت و جلال و قدرت خدا بود که من در آنجا شناور بودم. من در حال لرزش بودم در حضور ذات مقدس خدا و اون با من صحبت میکرد، نه مثل من و تو که داریم با هم صحبت میکنیم، بلکه با شناخت معرفتش که از آن نور صادر میشد. منو به اونجا برگردوندن و از دیوار ماده و زمان گذشتم و به همان اتاق اولم برگشتم و تونستم با گوشهام بشنوم و با چشام ببینم و خودمو تو فضای اونجا دیدم. همین که حواسم سر جاش اومد، اون شخصی رو که در حال مرگ بود ندیدم، بلکه بلافاصله تولد تازه پیدا کردم و من تا مدت‌های مدیدی فکر می‌کردم اون سیاهی فقط 1 سانت مونده بود که منو برای همیشه جدا کنه و منو در تاریکی مطلق قرار بده و بعدها برام روشن کرد این سیاهی تاریکی من بود که فرصت کوتاهی بهم داد که بتونم نجات پیدا کنم و اون تمام آینده و تمام اهدافم برای زندگی برای همیشه عوض کرد. خداوند همیشه منو دوست داشته. خواهش میکنم وقت رو تلف نکنید، فرصت به شما داده. این تصمیم اصلا سخت نیست، اصلا در مورد دین و مذهب نیست. دعایی که کردم اصلا سخت و دشوار نبود، اصلا در مورد دین نبود، درباره این بود که من میخوام زنده بمونم. هیچ کس نباید این حیات ابدی را که خدا میخواد بهمون بده از دست بده. چرا از گرفتن این تصمیم هراسانید و شایدم فکر میکنید من آدم خوبی نیستم. دقیقاً جریان همینجاست.